فرماید ای کان یکتری للناس الابل والحمیر و یأخذ علیه جعلا. کار عمر این بود که در بازار خرفروشا اگر شما خر و الاغی میخواستید اجاره بگیرید عمر را صدا بزد بیا اینجا، بیا اینجا. بعد اون میگفت چی میخواید سید من، مولای من، چه احتیاج دارید؟ میگفتی به اون برو یک الاغ میخوام. بعد اون میدوید الان برات میارم، میدوید بابا قدشم بلند دیگه، میدوید سرم کچل چهرم کوسه بدو تا بله فلانی. بعد میامد بله یه خر خوبی برات پیدا کردم، قیمتش چنده؟ اگر اون فروشنده مثلا اون کسی که مالک الاغ بود مثلا اگر گفته بود روز هفته 3 درهم مثلا، اینجا میگفت هفته 4 درهم. خب دلالا کارشون دزدیدن دیگه. خلاص از این طرف هم میزد از اون طرف هم میزد. برای اینها چی پیدا میکرد؟ دلالی برای اجاره الاغ. این کار این خلیفه بود. بله